شامی کباب لرستان از اون غذاهای اصیل و پرطرفداریه که عطر و طعم گیرا و لذیذش فراموش نشدنیه. هر روز محبوب ترش هم میکنه. با اکوکوک همراه باشید. 400 گرم گوشت چرخ کرده، 100 گرم سبزی معطر خرد شده، ریحون، ترخون، مرزه، گشنیز، جعفری، 1 عدد پیاز رنده و آبگیری شده، 80 گرم گردوی خرد شده، 2 قاشق غذاخوری آرد نخود، 1 عدد تخم مرغ، 1 قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و زردچوبه و پودر سیر. با هم خوب مخلوط کنید و 1 ساعت داخل یخچال استراحت بدید. از مواد بردارید و با دست شکل بدید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. وسطش رو سوراخ کنید. داخل تابه‌ای که روغن ریختید 2 طرفش رو سرخ کنید. از تابه خارج کنید. داخل تابه 1 عدد پیاز خرد شده رو تفت بدید. دو قاشق غذاخوری گردوی خرد شده، 2 قاشق غذاخوری رب انار، 2 قاشق غذاخوری شکر، 2 لیوان آب اضافه و مخلوط کنید. شامی ها رو داخل تابه بچینید. درش رو بذارید و 1 ساعت اجازه بدید تا جا بیفته. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدیم. به به، این سس طعمش رو لذت بخش و معرکه میکنه. با هر ذائقه‌ای سازگاره. با نون یا برنج میل کنید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.